سلام دوستان، توی این ویدیو میخوام بهتون یاد بدم چجوری توی توین موشن مسیرهای مختلفی رو ایجاد کنیم. از مسیر ماشین و دوچرخه گرفته تا پیاده‌رو و مسیر اتوبوس. شاید این روزا زیاد دیده باشین که همه دارن یه سری هوش مصنوعی معرفی میکنن که تا جزئی ترین کارهای طراحی رو انجام میده. ولی ممکنه مشکل پرامپت نویسی داشته باشین، استفاده از این هوش مصنوعی خیلی راحت نباشه و مهمتر از همه هوش مصنوعی اون کار نهایی که مناسب میل شما هست رو بهتون تحویل نده. توی این ویدیو من بهتون میگم که چجوری خودتون بدون نیاز به هوش مصنوعی و همون جوری که خودتون دوست دارین مسیرهای مختلفی رو بسازین. اصلا به نظرتون چرا به این کار نیاز داریم؟ چون نحوه ارائه و پرزنته کار داره روز به روز تغییر میکنه و دیگه کمتر کسی هست که دوست داشته باشه که بخواد کارش رو فقط با چند تا عکس و رندر ساده نشون بده. شاید توی نگاه اول به نظر برسه که ایجاد این مسیرها خیلی ساده است که تا حد زیادی هم همینطوره. مسیر عابر پیاده، مسیر ماشین، مسیر دوچرخه و مسیر اتوبوس. البته واسه ایجاد مسیر اتوبوس یه تفاوت کوچیک وجود داره که حتما همراه من باشین تا توی ویدیو کامل بهتون نشون بدم. اگه با توین موشن کار کرده باشین میدونین که آپشن خاصی به عنوان مسیر اتوبوس وجود نداره، ولی یه دستور خیلی ساده هست که این کار رو واسمون انجام میده. اگه توی کار طراحی شهری، ویژوالایزیشن معماری یا هر پروژه دیگه‌ای هستین، این ویدیو کمکتون میکنه به راحتی به صحنه‌هاتون حرکت اضافه کنین. با من همراه باشین. خب توی این پروژه یک فضای عمومی به این شکل داریم. اینجا یک مسیر دوچرخه اینجاست، بعدش یک مسیر سواره رو، مسیر اتوبوس رفت و مسیر اتوبوس برگشت رو داریم، مسیر سواره روی برگشت، مسیر دوچرخه برگشت رو داریم و پیاده رو. میخوایم شروع کنیم به ایجاد مسیرها. اول از همه هم از مسیر عابرین پیاده شروع میکنیم. میخوایم یه مسیر عابر پیاده ایجاد کنیم که از هر دو طرف رفت و آمد وجود داره. پس از قسمت پاپیولیت، پس و کاراکتر شروع میکنیم به رسم مسیر. با کلیک کردن توی نقطه‌های مختلف مسیر میتونیم مسیرهای مختلفی رو ایجاد کنیم به این صورت که میبینین و واسه تموم کردن رسم مسیر هم کافیه که بعد از نقطه آخر کلیک راست رو بزنیم. خب آدما رو میبینیم که چقدر سریع ایجاد شدن. حالا میریم توی قسمت تنظیمات این مسیر. توی قسمت اول تنظیمات مسیر عابر پیاده میشه تایپ یا نژاد آدما رو مشخص کرد. میبینیم که گزینه‌های مختلفی رو میشه انتخاب کرد. قسمت بعدی مربوط به استایل یا لباس عابرها هستش که گزینه‌های مختلفی داره، مثل استایل خیابونی، اداری، مسافرتی، ساحلی و حتی استایل و سبک لباس پوشیدن خاورمیانه‌ای. توی این پروژه چون داریم یه خیابون رو کار میکنیم میذاریم روی حالت خیابونی بمونه. قسمت بعدی مربوط به عرض مسیر و تراکم آدم‌ها توی مسیر هستش. با تغییر عرض مسیر میبینیم که تعداد مسیرهای موازی که آدما دارن راه میرن بیشتر میشه و بسته به نوع پروژه میتونه تنظیم بشه. میبینیم عرض تا بیشتر از 5 متر هم میشه ایجاد کرد. و تراکم آدما و جمعیت که بسته به طراحی فضایی که داریم این جمعیت قابل تنظیم هستش. گزینه بعدی ریورس هست که با فعال کردنش میشه جهت حرکت آدما رو تغییر داد. فعلا غیر فعالش میکنیم تا تنظیمات کامل انجام بشه و آخرش استفاده بهتری از این گزینه کنیم. گزینه بعدی واک یا راه رفتنه که اگه غیر فعالش کنم میبینیم که آدما همه سر جاشون وای میستن ولی بازم حرکات انیمیشنی کوچیکی رو با خودشون دارن و به این صورت نیست که آدما رو به اصطلاح فریز کنه. ولی ما میخوایم که اینجا آدما راه برن، پس فعالش میکنیم. حالا کل این مسیر رو که ایجاد کردیم میگیریم با گرفتن کلید تب و کلیک روی این جهت سبز رنگ از مسیر یک کپی میگیریم و حالا توی تنظیمات مسیر جدید گزینه ریورس رو فعال میکنم. میبینیم که همون مسیر عابر پیاده با همون تنظیمات ولی توی جهت برعکس ایجاد شد. نکته مثبت اینه که آدما به صورت رندوم تغییر میکنن و اینجوری نیست که تک تک آدما شبیه هم باشن. واسه ایجاد مسیر دوچرخه توی این قسمت از طراحیمون دوربین رو میذاریم توی یک زاویه‌ای که راحت تر بشه رسم کرد. از قسمت پاپیولیت، پس و بایسیکل شروع میکنیم به ایجاد مسیر دوچرخه.
با کلیک کردن توی نقطه‌های مختلف مسیر و واسه تموم کردن مسیر توی نقطه انتهایی کلیک راست رو میزنیم. خب به این صورت مسیر دوچرخه ایجاد میشه. توی تنظیمات مسیر دوچرخه قسمت اول مربوط به تعداد لاین‌های مسیر است که میشه با فعال کردن این گزینه یه مسیر دوچرخه دو طرفه رو ایجاد کرد. قسمت بعدی مربوط به تراکم و دوچرخه‌ها و سرعتشونه که بسته به نوع طراحی میتونن تنظیم بشن. و گزینه آخر ریورس هست. از مسیر دوچرخه با گرفتن کلید تب و کلیک روی جهتی که میخوایم کپی میگیریم. توی تنظیمات مسیر دوچرخه جدید گزینه ریورس رو میزنیم، همون مسیر توی جهت برعکس ایجاد میشه. برای ایجاد مسیر ماشین ها از قسمت پاپیولیت پس وهیکل شروع میکنیم به ایجاد مسیر ماشین با کلیک کردن توی نقاط مسیر و با کلیک راست کردن توی نقطه آخر مسیر رو تموم میکنیم. توی تنظیمات مربوط به مسیر ماشین ها از قسمت اول میشه تعداد لاینای مسیر رو مشخص کرد. میبینیم با افزایش تعداد لاینا عرض مسیر هم خودکار بیشتر میشه. ولی اینجا چون دو مسیر سواره رو جدا از هم دیگه هستن و لاینای اتوبوس بینشون قرار داره، این آپشن زیاد به کارمون نمیاد. گزینه بعدی دو طرفه بودن مسیره که با فعال کردنش میشه تنظیماتی مثل فاصله دو لاین از همدیگه رو تنظیم کرد و تنظیمات بعدی که مربوط به تراکم ماشینا و سرعتشونه که بسته به هدف پروژه میتونن تنظیم بشن. و گزینه بعدی ریورس هست. از مسیر ماشینی که ایجاد کردیم با گرفتن کلید تب و کلیک روی جهتی که میخوایم کپی میگیریم و توی تنظیمات مسیر جدید ریورس رو میزنیم. همون مسیر ماشین ولی توی جهت برعکس ایجاد میشه. در نهایت میبینیم که دو مسیر رفت و برگشت برای مسیر اتوبوس هم توی این خیابون وجود داره. توی نرم افزار توین موشن از قسمت لایبرری و وهیکل میبینیم که انواع مختلفی از وسایل حمل و نقل وجود داره، مثل ماشین، اتوبوس، قایق، هواپیما و حتی بالون و غیره. بعضی وقتا هست که میخوایم مسیر وسیله نقلیه غیر از ماشین سواری یا دوچرخه رو وارد پروژه کنیم. اگه توی قسمت پاپیولت و بعدش پس نگاه کنیم میبینیم که تا الان مسیر عابر پیاده، دوچرخه و ماشین ها رو با این ابزار ایجاد کردیم. ولی واسه مسیر اتوبوس میخوایم مسیر اتوبوس رو ایجاد کنیم. برای ایجاد مسیر اتوبوس بعد از قسمت پاپیولت پس و با استفاده از گزینه کاستوم شروع کنیم به ایجاد مسیر با کلیک کردن توی نقطه‌های مختلف. میبینیم که یه مسیری ایجاد شد که توش یه مکعب وجود داره، ولی هدف ما اینه که به جای این مکعب یه اتوبوس باشه. میریم توی قسمت تنظیمات مربوط به این مسیر. قسمت اول مربوط به شکل عبور و مرور مکعب هست. اولین حالت بهمون میگه که این شی فقط یک بار تا نقطه انتهایی میره و بعدش توی نقطه اول وای میسته. حالت بعدی شی یک بار تا آخر میره و دوباره از آخر به اول برمیگرده و سر جای خودش وای میسته. توی حالت بعدی شی توی یک لوپ قرار میگیره که حرکت از اول تا آخر بارها واسش تکرار میشه و حالت آخر هم اینه که شی به صورت پینگ پونگی از اول تا آخر میره ولی دوباره از آخر به اول برمیگرده و این حالت هی تکرار میشه. چیزی که ما واسه مسیر اتوبوس بهش نیاز داریم مسیر لوپ هست که اتوبوس یک بار تا آخر مسیر بره و دوباره از اول این حرکت شروع بشه. بعدش هم تنظیمات مربوط به سرعته. گزینه دیلی بهمون میگه که وقتی یک بار حرکت شی از اول تا آخر انجام شد توی نقطه ابتدایی چند ثانیه توقف باشه. مثلا اگه 2 ثانیه باشه میبینیم شی توی اول حرکت 2 ثانیه مکس میکنه و بعد شروع به حرکت میکنه. اینجا میذاریمش روی 0 ثانیه تا مثل بقیه مسیرها این لوپ بدون مکس و توقف ایجاد بشه. گزینه بعدی ریورسه و همینطور این قسمت رو در آخر کار بهش میپردازیم. تنظیمات دیگه ای هست مثل روتیشن، اندازه شی و آفست. میتونیم سایز شی رو متناسب با بقیه المان ها تغییر بدیم. همینطور میشه چرخوندشون با استفاده از روتیشن و آفست که بیشتر واسه وقتایی مفیده که میخوایم مسیر هواپیما یا بالون رو ایجاد کنیم. در واقع بهمون میگه که فاصله شی از زمین چقدر بالاتر یا پایینتر باشه.
خب اصل کار اینه که بعد از این تنظیمات ما میخوایم به جای این مکعب یه اتوبوس باشه. توی این کادر میبینیم یه مکعبی وجود داره که این مکعب همین مکعب داخل مسیره. ما میخوایم این مکعب رو با یه اتوبوس جایگزین کنیم. پس از لایبرری و قسمت وهیکلز یه اتوبوس رو به دلخواه انتخاب میکنیم و با درگ و دراپ کردنش به داخل این قسمت به جای مکعب میبینیم که توی مسیر این اتوبوس ظاهر میشه. واسه اینکه شکل اتوبوس درست بشه از قسمت تنظیمات به قسمت UP Access میریم و اینجا این گزینه رو انتخاب میکنیم تا اتوبوس درست سر جای خودش قرار بگیره. حالا میتونیم تنظیمات تکمیلی رو هم انجام بدیم، مثل اندازه اتوبوس که با اطراف خودش متناسب باشه، تنظیمات مربوط به آفست و همینطور تنظیمات مربوط به روتیشن. این گزینه هم باعث میشه که شی با زمین سازگاری داشته باشه و این گزینه هم به این صورتی که اگه تیک فالو رو برداریم اتوبوس به صورت دنده عقب حرکت میکنه. و حالا واسه مرور سریع دوباره این کار رو انجام میدم واسه مسیر برگشت اتوبوس. به همین سادگی در کمترین زمان ممکن و بالاترین کیفیت با استفاده از نرم افزار توین موشن میشه انواع و اقسام مسیرهای مختلف رو ایجاد کرد تا بتونیم توی پروژه هامون ازشون استفاده کنیم، مخصوصا پروژه هایی که قراره به صورت ویدئویی ارائه بشن. این ابزارها بهمون کمک میکنن تا شکل ارائه کارمون رو متفاوت‌تر از بقیه ایجاد کنیم. من رضا هستم و اینجا نرم افزارهای شهرسازی و معماری رو بهتون آموزش میدم.